چند سر زمین بود و چقدر ایجا چیز کرده کچالو کرده؟ اینمی زمین یگان تخمین یک جریب زمین 7 سر تخم است. با تعداد یک جریب زمین. یک جریب زمین با تعداد اگر این تخم اصلاح شده باشه تعداد 120 بوجی 150 بوجی میزنه. ولی این تخم خراب است و تعداد 100 بوجی اقلا یگان 700 سر 600 سر بکنه. به این اندازه چند سر میکنن؟ به این اندازه میکنن امی زمین یگان 600 سر 700 سر بالانه. سری 80 روپه سری حالی از 100 روپه نرخ بالای 100 روپه بگیره. از همینجا سودا میکنن؟ از همینجا سودا کی میکنن. میبره از پیشتن؟ تجار؟ امی تجار منطقه جلاب منطقه. سالانه عاید چقدر از اینجا کچالو از خودت؟ سالانه عاید ما از خود ما کچالو این از دیگه زمین است. سودا کنی این از یک جریب زمین سالانه 50,000 80,000. 80,000 خرج خوراک یک سالی تن است؟ نه خرج خانه خرج خوراک یک ساله برادر 1,50,000 روپه میشه در سال. این نمی کچالو باشه چقدر مثلا میتونی خودت مثلا عاید کنی اگر تخم اصلاح شده برات برسه؟ تخم اصلاح شده باشه میشه در زمین این میلی 80,000 روپه عاید میته. بالایش از او تخم اصلاح شده باشه و دیر اصلاح کنی و پارو مواد بکشی برش این شاید برساند به 1,60,000 70,000 یک ردو بالا. مردم دیگه کچالوست. والا زمین اینمی مردم این مثل خود ما ور اینمی یک جریب زمین و نیم جریب زمین داره و فقط مکمل کچالو خوراک گندم بالکل نیست. در یک سال چقدر کچالو از ولسوالی تان بیرون میشه؟ در یک سال از این ولسوالی ما کچالو شاید یکان 20,000 50,000 سر واحد شه. خود دریق اندک وسطش بالاست بسیار دراز زمین داره میره. تنها از این مرکزیت 20 از حکومت از والا از مرکز حکومت ما رعایت میطلبیم، ما اقتصاد میطلبیم، ما آرامی میطلبیم، ما از کار میطلبیم، ما از نمیطلبیم که دایی تو شرمشور و دایی تو حالت و دایی حکومت جوانی نشناسه. حکومت نیست دیگه. انجینر صاحب چی محروم مانده شما در اینجا؟ والا از همه شایعات محروم هستیم. انجینر صاحب از اقتصاد محروم هستیم. از اقتصاد که محروم بودی از تمام چیز محروم هستی. انجینر صاحب از تعلیم و تربیه، از مکتب، از تدریس، از همه کل چیز. از بیامنی و این از این حالت جنگ و اضطراری و این از این حالت ها. بی ولسوالی را به نام چی یاد میکردن؟ چرا اینجا جنگ بوده؟ ولسوالی غندک. چرا جنگ بوده اینجا؟ طالب داشته، حکومت بوده، داعش بوده، چی بوده؟ حکومت بود، طالب بود، حکومت و طالب. دیگه کسی نبود، داعش مایش نبود. شما در کدام طرف بوده؟ ما بی‌غرض ما دهقانکار، ما مزدورکار یعنی می غریبی کردن. چند سال اینجا جنگ بود؟ جنگ خود طول 20 سال میکشه که دم 40 سال است که ما تحت جنگ تیر میکنیم. خواهیم جنگ چریکی و جنگ پوستایی و طالب و دولت و پیش از این خونه روسا بود و جنگ بود و این تا که عمری ما است، عمری ما 44 ساله شد انجینر صاحب. دم 44 ساله ما در افغانستان تو روی خوشی و روی امنیت ندیدیم.